باشه تو که دوست داری؟ باید کردی فاطمه هستم آماده؟ تو که اومدم آمده هستم نجوه فاطمه ممارز نه خیام نه اومده گو کمک کنده ماما دوش میدم تو حال این رو نکنم آش بپرده چون در آمده در برزیم توش چون در میزیم تو خط سبزی ها با آب که هم بخونه این هم والا آره پیازش سرخ شد چه بیدی بده؟ پیاز دار برای آش آنی رو قوارده به آب بزن و شو برزی تو آش من آرتش کنم بسشه یا نه؟ بسه؟ خوبه آره تو بیا جوش بتا وانو یادیش باشه بتا جوش کنه تیر تر میشه نه تیر است بفرمید آش توکیه باقر با نشه جا دستتون در نکنه همه گیزن آب کشیده خوش آمدید